سلام همه دوستان فوتبالی. امروز یک شنبه هست، 24 خرداد ماهه و ما میخوایم بازی فتره یعنی 25 خرداد ماه و پس فردا 26 خرداد ماه رو پیش بینی کنیم. در واقع ما دو روز در واقع بازی جام جهانی رو پیش بینی کنیم، داخل کانال میذاریم. اگه چالش‌های پیش بینی رو دوست دارین حتما در واقع کانال دنبال کنین و اگه خواستین از پیش بینی‌ها استفاده کنین. بازیایی که ما در واقع بازیای روز شنبه و یک شنبه که الان توش هستیم و دو تا بازی تقریبا مونده از بازیای امروز ما پیش بینی کردیم، داخل کانال گذاشتیم و در واقع اولین شگفتی جام رقم خورد و در واقع قطر با سوئیس 1-1 کرد و در واقع فوتبال همینه و بعضی موقع واقعا آدم سورپرایز میکنه. ترکیه هم به در واقع استرالیا باخت. در واقع این جام جهانی انگار برای تیم‌های آسیایی خوشیومنه. حالا بریم ژاپن امشب جلوی هلند چیکار میکنه و بازی فردا و پس فردا رو پیش بینی کنیم. اولین بازی ساحل عاج و اکوادور هست که ساعت 2:30 صبح قرار برگزار بشه و پیش بینی سیف برای این بازی مساوی حداقل در 1 نیم است. مساوی حداقل در 1 نیمه. یه پیش بینی سیف دیگه برای این بازی داشته باشیم میگه مجموع گل‌ها کمتر از 3 گل. مجموع گل‌ها کمتر از 3 گل، یعنی حتی اکثر کلا 3 تا گل این بازی داشته باشه. و در واقع پیش بینی سیف ما برای این بازیه و اگه بخوایم یه پیش بینی دقیق برای این بازی داشته باشیم در واقع مساوی هست. مساوی یعنی پیش بینی دقیق ما مساوی، حالا یا 1-1 یا 0-0. نتیجه دقیق رو مثلا به صورت عددی من نمیگم، کلا مساوی پیش بینی دقیق ما برای در واقع مسابقه است. و اگه یه پیش بینی دیگه میتونیم داشته باشیم میگه ساحل عاج حداقل 1 گل رو بزنه. ساحل عاج حداقل 1 گل رو بزنه. بریم بازی بعدی سوئد و تونس هست ساعت 5:30 صبح و پیش بینی سیف برای مسابقه حداقل 1 گل سوئد هست. حداقل 1 گل سوئد. یه پیش بینی دیگه برای این بازی میتونیم داشته باشیم اینه که مجموع گل ها باشه کمتر از 3 گل. مجموع گل ها باشه کمتر از 3 گل، یعنی حتی اکثر 3 گل این بازی داشته باشه. پیش بینی سیف بعدی هم میتونیم برد مساوی سوئد رو داشته باشیم. برد مساوی سوئد. بازی بعدی در واقع ساعت 7:30 در واقع فردا قرار برگزار بشه. اسپانیا کیپ ورد که پیش بینی سیف برای مسابقه گل در هر دو نیمه هست. گل در هر دو نیمه. پیش بینی دیگه میتونیم داشته باشیم اینه که اسپانیا در واقع برد اسپانیا و مجموع گل ها باشه بیشتر از 2.5 گل. مجموع گل ها باشه بیشتر از 2.5 گل. نتیجه دقیق این بازی هم به نظر من 4-0 اسپانیا. 4-0 اسپانیا. بازی بعدی بلژیک مصر هست که در واقع همگروه‌های ایران هستن. پیش بینی در واقع سیف برای مسابقه برد مساوی در واقع بلژیک و مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. برد مساوی بلژیک، مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. پیش بینی سیف ما. و یه پیش بینی سیف دیگه برای این بازی میتونیم داشته باشیم که حداقل 1 گل بلژیکه. حداقل 1 گل بلژیک. اما نتیجه پیش بینی ریسکی ما برای مسابقه برد بلژیک مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. برد بلژیک مجموع گل ها باشه بیشتر از 1 گل. پیش بینی ریسکی. و نتیجه دقیقی که برای این بازی میتونم در واقع پیش بینی کنم 2-0 بلژیکه. 2-0 بلژیک. بریم بازیای در واقع روز سه شنبه یعنی 26 خرداد ماه رو هم پیش بینی کنیم. عربستان با اوروگوئه داره که بازی ساعت 1:30 در واقع صبح قرار برگزار بشه و پیش بینی ما برای مسابقه در واقع برد اوروگوئه و مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. و پیش بینی در واقع سیف ما حداقل 1 گل اوروگوئه است. حداقل 1 گل اوروگوئه. پس پیش بینی سیف ما حداقل 1 گل اوروگوئه. پیش بینی یه مقدار ریسکی ما برد اوروگوئه مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. بازی بعدی که ایران و نیوزلند هست ساعت 4:30 صبح قرار برگزار بشه و پیش بینی سیف برای مسابقه در واقع مساوی حداقل در 1 نیمه است. مساوی حداقل در 1 نیمه پیش بینی سیف برای این مسابقه است. و اگه پیش بینی دیگه میتونیم داشته باشیم اینه که ایران حداقل 1 گل رو بزنه تو این بازی. ایران حداقل 1 گل رو تو این بازی بزنه. بس حداقل 1 گل ایران و مساوی حداقل در 1 نیمه. پیش بینی‌های سیف ما برای این مسابقه است. و بازی بعدی ساعت 10:30 شب هست بین فرانسه و سنگال که پیش بینی سیف ما برای مسابقه در واقع برد مساوی فرانسه و مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. پیش بینی سیف ما برد مساوی فرانسه مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. و پیش بینی یه مقدار ریسکی ما برد فرانسه مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. برد فرانسه مجموع گل ها باشه بیشتر از 1.5 گل. این پیش بینی های ما از بازی های روز در واقع فردا یعنی 25 خرداد ماه و پس فردا 26 خرداد ماه بود. بازیای در واقع روزهای قبل ما پیش بینی کردیم، داخل کانال گذاشتیم. حتما دوست داشتین اون ویدیوها رو هم تماشا کنین. در واقع بازی روز شنبه و یک شنبه که حالا شنبه که کلا سورپرایز بود، یک شنبه هم حالا ترکیه جلوی در واقع استرالیا باخت و یه سورپرایز دیگه برامون داشت و حالا ببینیم ژاپن و هلند هم یه سورپرایز دیگه داره یا نه. کلا بازی جام جهانی در واقع برای تیم‌های آسیایی تا الان خوب بوده، یعنی خوشیوم بوده. حالا ببینیم حالا بازیای در واقع فردا و پس فردا قراره به چه صورته، آیا بازم شگفتی ما خواهیم داشت یا نه. بریم حالا ببینیم نتایج پیش بینی ما در واقع بازی روز دوشنبه و سه شنبه قراره به چه صورت در بیاد.